نه سبا بزرگتر شده. اونو تو میخوری. نشده خوردن تو چای یخ نکرده. خوش میدونی. شاد باش. های، ما بچه ها نشسته بودیم تو اتاق، دیدیم داریم حسنمون سر میره، گفتیم بعد شام بریم بیرون یه دسر چیزی بخوریم. همونجور که اولش دیدیم با سختی داشتیم تیکش میکردیم دیگه، با خوشحالی نشستیم با چای خوردیم. من عاشق چای خوردنم. و از اون جایی که پارک لاله تو مسیر برگشتمون به خوابگاه بود، تا یه قسمتی پیاده رفتیم و رسیدیم پارک لاله. دیدیم برای بچه ها جشن گرفتن و رفتیم دور حوض وسط پارک لاله نشستیم که دیدیم بله یکی پتش بزه. خیلی جالب بود برام. چجوری رازیش کردید بیاری اینجا؟ بعد دیدیم یه خانومی برای گربه های اونجا اومده غذا بیاره. خیلی گربه اونجا جمع شده بود. من عاشق گربه‌ام. رفتیم یه کباب لقمه‌ای خوردیم، فیلم نگرفتم، فقط عکس گرفتم. بعد برگشتم رفتیم مهمونی اتاق کناریمون، چای خوردیم و کلی صحبت کردیم. خیلی خوش گذشت. فعلا بای بای.